سلام دوستان عزیز، خوش آمدین باز هم به 21مین لکچر ما از مضمون اساسات شبکه. شگوفه حسنی هستم. با درس امروز ما به ادامه لکچر قبلی ما که روی ویلسیم گپ زده بودیم. در جلسه قبلی ما یک مثال از کلاس سی را در روش ویلسیم ثبت کردیم و در این جلسه هم یک مثال دیگه را از کلاس بی را با استفاده از روش ویلسیم ثبت میکنیم. خب از آدرس ما شروع میکنیم. بر ما یک آدرس داده شده، گفته 172 1600 اینی گفته که برای از این چند نتورک بسازیم. گفته برای 3 شبکه رو تقسیم کنیم که شبکه های ما هستن، هر کدامشان 14 هستن، 2 هستن و 4 شبکه. 14 است، 25 است، 2 چیزی که دمو چپتر شما آمده. اینی گفته از این 3 نتورک بسازیم. کدام 3 نتورک؟ 14. خب 25 ناشته میکنیم اول، باز 14 بعدشم 2 و برای هر نتورک ما 25 هست، 14 هست و 2 هست وجود داره. ما چطوری کار میکنیم؟ برای از این کار ما میریم اول کلاس امی را تعیین میکنیم که کدام کلاس است. بعدش باز میریم دیفالت ساب نت ماسکش را تعیین میکنیم. بعدش هم به مو شکل ادامه میدیم. کلاس ما چون نکته اول را میبینیم، معلوم دار است کلاس چی است؟ کلاس بی است. در کلاس بی ساب نت ماسک دیفالت ما چند است؟ 255 255 0 یعنی نتورک هاست. صحیح؟ بی کلاس متوسط است که 2 نتورک داریم و 2 هاست داریم. کار بعدی که میکنیم میریم تعداد هاست های خود را پیدا میکنیم. ما چند بیت هاست را باید جدا کنیم مطابق مربوط نتورک بسازیم. به خاطر از این کار در لکچر قبلی هم گفته بودیم فرمول داریم. فرمول ما چی است؟ 2 به نمای n منفی 2. حالا که 2 را به نمای چند بالا ببریم که بر ما چی رو بده؟ 25. از اولین نتورک شروع میکنیم که بیشترین هاست داره، یعنی از نتورک بزرگ ما شروع میکنیم. در اینجا گفته که ما به خاطر از اینکه 25 نتورک داشته باشیم 2 را به نمای 5 بالا میبریم که 30 شویم. اما کم نشه، زیاده شد خیره. 2 به نمای 5 منفی 2 مساوی میشه به 30. اینکریمنت بیت ما در اینجا چند شده؟ 30 شد. این رو باید یاد داشته باشیم. کار بعدی که میکنیم میریم امی ساب نت ماسک به شکل باینریش نوشته میکنیم. باز بیت های خود رو مشخص میکنیم. باینری دیفالت ساب نت ماسک ما چند میشه؟ 1 2 3 4 5 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 نه دیگه هاست داریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 5 6 7 و 8. حالا چند بیت قرض کرده بودیم؟ 5 بیت هاست جدا میکنیم. مطابقی ما هر چی که مربوط نتورک میشه. 1 2 3 4 5 این شد هاست. 1 2 3 اینا را آن میکنیم. این همش آن میشه مطابقی. این معلوم دارست چون کلش که هان شد دیگه چی میشه؟ تمام شد. 255 میشه قیمتش. قیمت از این را محاسبه میکنیم. 228 128 64 32 میبینیم که چند میشه. مرحله بعدی میریم ساب نت ماسک جدید ما رو پیدا میکنیم. نظر به او باینری حساب میکنیم چند میشه. ساب نت ماسک جدید ما میشه 255 255 این هم کلش 255 شده. 255 دات اون را که جمع کنیم مجموعاً میشه 224. این چی شد؟ ساب نت ماسک جدید ما برای شبکه‌ای که 25 هاست داره. به این شکل میریم 14 حساب میکنیم و 2 حساب میکنیم.
خب این قسمت دیگه پاک میکنیم. فقط انکریمنت بیت زیر در یاد داشته باشیم که انکریمنت بیت ازی چند بوده؟ 30 بود و سابنت ماسک دیفالتش دیگه چیز شما کار نداریم. ادامه میدیم برای کلاس بعدی. شما یاد داشته باشین. حال میریم نتورک دومی ما که برای 14 نتورک است ایره ماسک ببینیم. آی پی آدرس ما نوشته است. سابنت ماسک زیر نوشته میکنیم. بازم 255 0 0 صحیح. بعد از اینکه سابنت ماسکش رو نوشته کردیم اگر سایدرش رو نوشته کنیم /16 بشه. در اینجا هم /16 بشه، یعنی 16 بیت ما مربوط نتورک است. میریم تعداد هاستای خود را پیدا میکنیم که چند هاست باید بگیریم. 2 به نمای n-2. چون میشه بگوین اینا میشه بگوین. 2 به نمای چند رو بالا ببریم که 14 رو بر ما بتن. در اینجا 2 به نمای 4 رو بالا برده -2 کرده 14 رو میده. 2 به نمای 4 -2 equal 14 مساوی یازی زیادتر کم نشه. انکریمنت بیت خود پیدا کنیم که چند است؟ 14 است. حالا میریم به بخش دیگه چی کار باید بکنیم؟ بریم سابنت ماسک رو به باینری نوشته کنیم که بیت های قرض خود بگیریم. 1 2 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 و 1 2 3 4 5 6 7 8 2 3 4 5 6 7 و 8. چند بیت قرض کرده بودیم؟ 4 بیت. 4 بیت هاست جدا میکنیم. متواقی ما مربوط شبکه میشه. این قدر از این میشه هاست. این باقی دیگه چی میشه؟ آن میشه. یا که مربوط شبکه شد آن میشه. حالا اگر نظر به قیمت های باینری بازم محاسبه کنیم، قیمت 128 جمع 64 جمع 32 جمع 16 میبینیم که چند میشه. این ما میشه 255 دات 255 دات یا چون کلش آن شده 55 دات برو 4 بیت محاسبه شه میبینیم چند میشه. 240 شده. 240. این هم سابنت ماسک جدیده که برای کی بده سردیم؟ بر کدام شبکه ما؟ بر شبکه ما که دارای 14 هاست است. خب کار بعدی چی کنیم؟ ما اینجا این قسمت را که انکریمنت بیت ماست ایرا نشانی میکنیم. 14 شده و دیگه نیاز نداریم. پاک میکنیم. سابنت ماسک بعد سردیم. تعداد هاست را پیدا کردیم. میریم شبکه دو میخونیم. باید چی کار کنیم؟ بر شبکه دو بازم همه کار میکنیم. 255 دیفالت سابنت ماسک نوشته میکنیم. .0.0 و تعداد هاستای ما پیدا کنیم. 2 به نمای n-2 2 به نمای چند بگیریم که دو رو بر ما بده؟ 2 به نمای 2 پس -2 میشه 2. این هم شد بازم چی؟ انکریمنت بیت ما که پیدا کنیم تفاوت بین هر شبکه است. مرحله بعدی بازم مثل پیشتر باید این رو با باینری نوشته کنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8 و 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 5 6 7 و 8. چند بیت قرض کردیم؟ فقط 2 بیت برای هاست جدا میکنیم. مطابق چیزی که هست و چی میشه؟ نتورک میشه. اینجا رو میبینیم. این هم این هاست میشه و اینا همش آن میشه که نتورک است. صحیح؟ حالا چیکار میکنیم؟ قیمت ها را از این قسمت جمع میکنیم. این سوخ معلوم دار است که چون کلش آن شده دیگه 255 میشه. میشه 255 255 دات. ببینیم که در محاسبه چند شده؟ 252. این هم چی شد؟ قیمت سابنت ماسک جدید ما برای کلاس 2. انکریمنت بیت ما دایی چند شده؟ 2. این هم انکریمنت بیت.
چیز دیگه نیاز نداره. میریم برای بخش آدرس دهی کلاس های ما که NID HID و BID هر شبکه را پیدا کنیم که چند است. دور هم کار کردیم و میریم به جدول آدرس های ما. خب اینو پاک میکنیم دیگه نیاز نداریم. سپلیت ماسکای جدیدش هم داریم پیش خود. NID دیگه چی بود؟ هاست ID و BID. نتورک ID، هاست ID و برادکاست ID را پیدا میکنیم. اول از 25 شروع میکنیم. از نتورک 25 در کجا نوشته کنیم؟ نتورکش اینجا نوشته کنیم. از نتورک 25 NIDش میشه 172 16 00 172 16 00. HIDش چند میشه؟ 172 16 01. از یک شروع. انکریمنت بیت ما اینجا چند بود؟ سی. الا سی. الا 172 16 دات چند؟ سی. 31 ما میشه برادکاست ID. 172 16 01 01 نه 172 31 سی اینجاست. 31ش میشه برادکاست. این هم 16 است. یک کمی بعد قوانینش داشت. خب این شد رنج آدرس های ما در شبکه 25 هاست ما. حالا میریم شبکه 24 هاست را پیدا میکنیم. چی؟ 14 هاست. NIDش میشه NID ازی چند میشه؟ 172 16 31 اینجا 32. 172 16 32. HIDش هم میبینیم. HIDش میشه از 172 16 32 را اونجا داریم. از چند؟ 33 الا چند؟ 14 بیت دیگه اضافه کرده بودیم. انکریمنت بیت ما اینی مقداره سر از اضافه میکنیم. میبینیم چند میشه. الا 172 16 ای انکریمنت بیت 14 را که برش اضافه کرده شده 47 میشه. 7ش نمیگیریم 46 میگیریم. 46 میگیریم. چرا 7 نمیگیریم؟ به خاطر که 7 ما باز آخری آدرس ما چی میشه؟ برادکاست میشه. BID ما میشه 172 16 47. این هم از نتورک 4 ما. کدام نتورک ما مانده؟ از نتورک 2 مانده. نتورک 2 را بین این قسمت ناشته کنیم. نتورک 2 NIDش میشه 172 16 47. اینجا داریم 48. 172 16 40 چند داشتیم؟ 47 الا 48. این میشه NID. HIDش میشه 172 16 48. اونجا داریم. این ما باید چند به 49. اینجا 48 داریم نه؟ از 49 الا انکریمنت بیت خود اینجا میبینیم چند است؟ 2 است. سر 49 که 2 دیگه پرتیم 50 51 50 51 172 16 51. اما 51 نمیگیریم. چرا نمیگیریم؟ اینو چند میگیریم؟ 50. چون 51 شد آخرین آدرس ما باز چی میشه؟ برادکاست ID میشه. BID ما میشه 172 16 چند 51. این هم از شبکه دوم ما آدرسش. NID آدرسی که شبکه را نشان میده. BID آدرس برادکاست که یک پیام برای همه شبکه ازش ارسال کنیم. HID آدرسی که برای کامپیوترها در یک شبکه ما داده میتونیم.
نه NID و نه BID رو ما به کامپیوترها توزیع میکنیم. همیشه در رنجی که ما داریم دو آدرس خود را از بین از چی میکنیم؟ منفی میکنیم. که دو آدرس ما یکی BID است و یکی NID است. این هم یک مثال از کلاس B در روش VLSM. در لکچر بعدی یک مثال از کلاس A را کار میکنیم. تشکر.